دوستان شب بخیر. امیدوارم که خوش و سلامت باشین. در یکی از شب‌های سیدنی ما در یکی از زیباترین مناطق سیدنی داریم رانندگی میکنیم و از طبیعت زیباش لذت میبریم و واقعا یه خاطره میشه بر در جمع خاطرات دیگرمون اضافه میشه و واقعا هر چی بگم از زیبایی سیدنی کم گفتم. البته خیلی کشور شهرها در دنیا هست که زیبایی طبیعی دارن و خاص هستن، ولی ناگفته نماند که این قسمتی هم که ما هستیم واقعا یکی از هموناست. امیدوارم آدم بتونه این لحظات رو با خاطری آسوده در کنار عزیزانش بگذرونه. شما هم همینطور. براتون آرزوی سلامتی میکنم و امیدوارم که هر جا هستید خوش و خرم و سرحال و شاد باشید. شب شما، روز شما بخیر.